اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، بحثی از مو درباره سلف کانفیدنس بود، یعنی believe you on yourself، یا در دیگه معنا اعتماد به نفس بود. ماضی پیشم درباره اعتماد به نفس مطالب بیان کردم. در چینل از ما هست، شما حتما او ویدیوز را هم توخ کنین، چون سلسله دروس درباره اعتماد به نفس برای یک سوسایتی، برای یک معاشره، خصوصا در او معاشره که جوانها زندگی مونه بسیار زیاد ضروری است. مو معنای اعتماد به نفس را هم گفتم در خدمت شما که انسان باید تکیه بر ذاتی از خود کنه، امید به دیگران نداشته باشه، درخواست به دیگران نکنه از خاطر کارهای خوب. و امیتر درباره ذکر روایات چی میگه و آیات قرآن چی میگه بسیار مختصر ما بیان کردم مطالب را. امروز میخواهیم که بسیار بحثی مهمی هسته، چون که اعتماد به نفس را که انسان برای ذات خود که وقتی تکیه مونه، وقتی که برای انسان برای ابیلیتی های خود تکیه مونه و من خود یک یقین پیدا مونه که ما بعضی کارها را انجام میتونم بدم. بعضی از خشک مقدس افراد مایا اونهایی که دین را نفهمیدن، اونهایی که اسلام را نفهمیدن، از آیات قرآن، از روایات قرآن مسئله توکل را میره. لذا بحث از ما امروز در فرق بین اعتماد به نفس و توکل به خدا هسته. کسی که به خدا توکل کنه، خدا که دزو محبت داره و خدا ور خوش داره، و توکل در منی روایات، منی مسایل اخلاقی بسیار اهمیت داره و پر اهمیت است و مطالب زیاد بیانم شده و شما وقتا فوقتا از علما یا از کتاب ها هم میخوانیم گوش منی که توکل چقدر اهمیت داره. لیکن خب به هر حال بعضیا غلط تعبیر مونن و غلط تفسیر مونن، لذا نظریه تکراو پیش مونه. مگه که او کسی که اعتماد به نفس داشته باشه یا او کسی که سلف کانفیدنس داشته باشه، او که توکل به خدا کسته ناسازگاری داره، یعنی یک قسم تکراو داره. چطور مشنه اونایی که مگه توکل به خدا داشته باشه و اعتماد به نفس هم کسته داشته باشه، چطور میشه که انسان وقتی که به حیات خو اختیار نداره، به مردوی خو اختیار نداره، برای منافع خو نفع و نقصان خو اختیار نداره، او برای ذات از خود خو دیپند کنه و برای ذات از خود خو توکل کنه، یعنی ببخشی اعتماد کنه و بلیف کنه. لذا این دو چیز را اونها میگه که تکراو داره. این نظریه تکراو هست که توکل بر خدا و اعتماد به نفس، یعنی سلف کانفیدنس، مابینش ناسازگاری است و تضاد مابینش موجود است. لذا میگه برای خدا انسان باید توکل کنه، در تمام کارهای خود برای خدا توکل کنه که مویر قبول نداره. در مقابل چی مایه نظریه هماهنگ، یعنی میگه مابینی که انسان اعتماد به نفس داشته باشه و توکل به خدا داشته باشه هیچ قسم تکراو نیست. اگر انسان واقعا این نظریه میگه که عاشق خدا باشه، تمام قدرت او را بدانه، یعنی میگه تمام قدرت از پروردگار عالم هسته، لیکن ساتھ برای استعدادهای خو، ابیلیتیهای خو، برای صلاحیتهای خو هم تکیه مونه. در حقیقت این فردی که خدا عاشق خدا هسته، که خدا رابطه برقرار کرده، این عزیزان من جوانهای عزیز معنیش است که در حقیقت مؤثر اصلی را در من کارهای خدا را من داره، لیکن ساتھ خدا کی ابیلیتی داده، خدا کی توانایی داده و مطابق قرآنم خدمت شما بیان کردم قبلا این دیگه ویدیوها، قبلی ویدیوها، انسان موثر حقیقی را خدا میدانه، لیکن برای ذات خود هم اعتماد میتونه و کارهای خود را کسته میتونه پیش ببره. در حقیقت اعتماد به نفس معنیش نیست که انسان متکی یا تکیه بر خدا نکنه یا نفی کنه تکیه بر خدا را یا توکل بر خدا را. و امیتر که کسی که توکل بر خدا داره معنیش نیست که انسان خود ضعیف خیال کنه، خود ناتوان خیال کنه، خود بگه ما هیچ چیز نیستم، ما اختیاری موت خو ندارم، ما اختیاری حیات خو ندارم، ما نفع نقصان خو ندارم. نه تا نیه، بلکه انسان که بر ذات خو اعتماد مونه معنیش است که هم توانا هسته، هم خود را از خدا بی نیاز نمونه، بلکه بی نیاز مونه از دیگران. لذا مراد از اعتماد به نفس یا سلف کانفیدنس است که انسان در زندگی
قابلیت ذاتی از خود را بیکار مبره، یعنی برایشی عمل مونه، لیکن از دیگران امید نداره. این است، نه اینکه به خدا امید نداشته باشه یا از خدا که است مدد نخواهی. مصدر اصلی خود رو خیال نمونه، سرچشمه اصلی خود خیال نمونه، سرچشمه اصلی خدا رو خیال مونه. از مدد یزو که او توانا کده شیره و او ابیلیتی و صلاحیت ای داده، از لحاظ یزو دزی کانسپت دزی فکر کارهای خود که است عزیزانی من پیش مبره. این تفسیر اعتماد به نفس یعنی معنیش است که از غیر بریدن، از غیر که است کٹ کدو، لیکن کد خدا که است وصل کدو. به ذات از خود اعتماد داره، لیکن به خدا هم اعتماد داره، لیکن در طول اعتماد به خدا هسته. یعنی اول اعتماد به خدا داره، از او بعد اعتماد به نفس خو هم داره. جوانهای عزیز خدمت شما این مطالبی که عرض منم، امیدوار هستم که ما ساعت بهترین کانسپت اسلام را هم بفهمی و ساعت ایرم متوجه کنی که در منی معاشرز مو احساسی کمتری زیاد شده، در مقابل چی باید اعتماد به نفس باید. مو در دیگه ویدیوز و دیگه جلسه ها مطالبی که بیان منم درباره فایده اعتماد به نفس پیدا مگم، فایده چی فایده ها داره و امیتر استی درباره فیکتورز آف سلف کانفیدنس مگم که مو must be believe on yourself باید داشته باشی. این فیکتور چی در خدمت شما بیان منم. این مطالب را حتما گوش کنین، چینل ما را سابسکرایب کنین و بریش دیسکس کنین. خاصا اگر والدین گوش مونه، اونها اگر میخواه بچای خورس منیشی کانفیدنس زیاد کنه، منیشی believe چی که on yourself, on believe on your abilities کی است او را توجه کنه، اگر میخواه او را موتیویت کنه یا او پروان چراو کنه، این مطالب را حتما گوش کنین و برای دیگه هم حتما برسندنین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.